اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. بنده در آغاز آید در باب اون واقعی که دیشب روی داد و بسیار واقعی سنگین و ددمنشانه‌ای بود مطلبی را عرضه بدارم. واقعیتش ما از رژیم صهیونیستی که توحش رو به نهایت رسونده توقعی جز این نداریم، ولی اون چه که هست اونقدر این واقعه سنگین بود که همه مسلمانان رو عزادار کرد، بلکه کل جهان رو عزادار کرده و ما باید از همین موقعیتی که برای ماست ابراز همدردی کنیم با مسلمانان غزه، با مسلمانان مجاهد غزه، و از سوی باید محکوم کنیم این حرکت رو. برای ما روشن این حرکتی که اینها میکنن خود چند پیام داره برای ما. پیام اولی که وجود داره، معمولاً کی یک رژیم ددمنش به این جنایت سنگین میپردازه؟ اون موقعی که دیگه ببینه راه براش بسته است، چون میدونه خلاف قوانین بین المللی است، میدونه تمام جهان بر علیهش میشورند، میفهمه این رو، میدونه ددمنشیش بیش از این هاست. اگر دستش باز باشه، هیچ فشار جهانی نباشه، هیچ مشکلی براش نداشته باشه، همه جهان رو میبلعه، فقط یک نژاد رو میخواد نگه داره. میفهمیم. اما چی باعث میشه که چون این حرکتی میکنه؟ نشون میده که در زحمت افتاده و الا او به حسب کار خودش میبینه در زحمت میفته، جهان بر علیهش میشورند، حتی اونهایی که حامیند، همراهشند، مجبورند محکوم کنند. میفهمه خودش این رو. این حرکت نشون میده یک ضعفی، فتوری، سستی در او هست، بلکه بیش از یک ضعف، یک واقعیتی است که خواهید دید انشاءالله بعدها نتیجهش رو. و این یک پیام واضحی داره برای ما. ما میفهمیم این که اگر کسی به این مرحله ددمنشی که داره بروزش میده میرسه، نتیجه داره، دلیل داره. اون هم اون ضعفی است که در او ایجاد شده. و باور کنیم اینها نشانه حرکت رو به جلوست. گرچه بعضی‌ها شاید گمان کنن خب زدن، عده‌ای رو کشتن، واقعیتی است اصلا رژیم صهیونیستی قبلش نمی کشت، قبلش هم همین حرکات رو داشت، همین شکل عمل میکرد. این پیام واضحیه. بنده یک پیام دیگری را از این حرکت میفهمم به لحاظ بحث‌های سرالقدری. بنده معتقدم کسی که به اینجا میرسه یعنی نقطه سقوط اوست، یعنی شیبه به سمت سقوط رو داری طی میکنه. معمولا اینه کسانی که به این شدت، به این خشونت، به این خباثت میرسند و این حرکت رو انجام میدن، نشون میده در نظام الهی از اون بحث‌های به حسب سرالقدری، اگر خدا اینها را این گونه اجازه میده که این اجازه برای خودش معنا داره، اون گونه که شیطان را اجازه میده معنا داره راه باز میکنه برای سقوطش. یعنی اگه کسی بفهمه پایان این حرکت سقوطه، شیبی رو طی میکنه که اون شیب معنا داره. برای بعضیا که تو این زمینه هستن میدونن میبایست به این خباثت برسه تا دلهایی به سمت خدا روانه بشه، خدایی تر بشن، جدی تر بخوان تا سقوط
محقق بشه. این خاصیت نظام عالم و انشالله میبینید اگر تزویری هم به کار میبرند در فرهنگ قرآنی آمده ولا یحیق المکر السیء الا باهله، جنایت بکنند و بعد بخوان از دستش هم در برن نمیشه، بالاخره سرشون خراب میشه و میبینند و خواهند دید. بنده که معتقدم کلا هر حرکت قوی و جدی باید صورت بگیره، تغییراتی در عالم باید بشه، از این دست مسائل خواهد داشت، ولی نشان از خباثت شدت دشمن میده. این معنا واضحه. خیلی ها که شاید به دلایلی این مسائل برایشون مطرح نشد، فضای رسانه های جمعی به اونها اجازه نداد در این زمینه فکر میکنم الان دیگه وقتشه که بفهمن چه خبر. خیلی ها که میدونن الحمدلله حضرت امام اون اندیشه‌ای که داشت تعبیر کرد غده سرطانی واقعی است، یعنی یک شرارت ذاتی داره این رژیم صهیونیستی و یک شیطنت ذاتی در درون خودش داره که طبیعی است، هویتش رو میکنه غده سرطانی. امام که این رو گفت گفت واقعیتی بود. تجربه های سر صحنه به ما این معنا رو میرسونه. آنچه که از اندیشه هاشون، اون سبک برخوردشون خبر داریم همینه. متوقعی از رژیم صهیونیستی جز اینا نداریم، میدونیم اینا این کار رو میکنن، ولی یک سخن هست، اتفاقا این موقع باید محکمتر ایستاد، نه یعنی پس کمی سستی رخوت باشه، کمی عقب بشینیم، نه، دست بر قضا. مؤمن اتفاقا مؤمن حقیقی اینجوریه، هر وقت صحنه سنگین‌تر میشه میگه من محکم‌تر باید در صحنه باشم، حجت رو بیشتر تمام کنم. الحمدلله الان میبینید رزمندگان فلسطینی هم اون حرکت زیبایی که داشتند و بسیار هوشمندانه بود، دیدید چه کرده و چگونه اینها اصلا شگفت زده شدن، صبح بلند شدن دیدن اوضاع تغییر کرده، خودشون هم فهمیدن. ولی واقعیتی است، باید محکمتر ایستاد. الحمدلله الان جامعه جهانی، جامعه دینی اسلامی ما هم بلند شده، میبینید وضعیت به شکل دیگری است و انشالله میبینید همینها زمینه یک حرکت دیگری است که باید در منطقه بشه. من اینها رو نقطه آغاز برای بسیاری از حرکت‌های جهانی می‌بینم. اینها دارن کار خودشونو میکنن. شیطان بر اساس ذات خودش شیطنت میکنه، شرورها بر اساس ذات خودشون عمل میکنن، ولی در نظام عالم در نقشه خدا حرکت میکنه، گمان میکنه در از نقشه خدا جدا میشه. عالم اینجوریه، نظام عالم اینجوریه، چه بدانن چه ندانن، چه بگوین چه نگوین، خودشون میبینن. بعدها میگن بابا همین باعث شد ما افتادیم، همین باعث شد بر علیهم شد، همین باعث شد برگ برنده به دست رقیب ما. همینا رو خودشون بعداً خواهند گفت، دلیلش هم واضحه. خداوند سبحان کاری میکنه، کل عالم نقشه را به گونه‌ای قرار میده که نتیجه آنی بشه که حق بیاد بالا و باطل جمع بشه. خداوند سبحان انشاءالله به این دلهای داغدار، به این عزیزانی که در غزه به شهادت رسیدند، خانواده های داغداری پدید آمده، التیامی بده و خداوند سبحان انشاءالله با عزت و قهر و انتقامش با اونها برخورد کنه و خداوند سبحان انشاءالله راه رو باز کنه. ما در دل این سختی ها که ایستادیم خوشی ها دیدیم، عزت ها دیدیم، کرامت ها دیدیم و امیدواریم اون خدای عزیز منتقم دلها رو تشفی بده. خداوند سبحان انشاءالله همه این عزیزانی هم که دارن می جنگند، رزمندگان مسلمان غزه که دارن می جنگند، به اینها عزت بده، به اینها قوت بده، به اینها هوشیاری بده، به اینها هوشمندی بده، به اینها اون چیزی رو بده که موجب پیروزی حق بر باطل بشه. من به همین مقدار اکتفا میکنم، به بحث خودمون برمیگردم. ما در بحثی که داشتیم در باب سلوک اجتماعی، ابتداً سلوک رو توضیح دادیم، عرض کردیم سلوک یعنی دغدغه خدا داشتن، یعنی به لحاظ باطنی حرکت کردن به سمت عالم معنا و خدا، یعنی تعشقات رو
به گوشه نهادن، تعلقات رو رها کردن، یعنی جسته جسته به کمال نهایی رسیدن، اون جنت ذات، جنت صفات. اینا رو توضیح دادیم در جلسات قبل. اجالتا دغدغه خدا داشتن، معامله با خدا کردن، به سمت خدا حرکت کردن، خدا دیدن، عشق بازی با خدا و کرنش نسبت به حضرت حق در تمام صحنه‌های زندگی. اصل سلوک اینه که آهسته آهسته انسان رو به جایی میرسونه، میبینه خداست که داره خدایی میکنه، خداست که در عالم همه کار است، خداست که اصل است، خداست که همه چیز از اوست، کل له قانتون. اینا رو عرض کرد. خب این در باب اصل سلوک. بعد از اینکه اصل سلوک رو گفتیم، رسیدیم به بحث سلوک اجتماعی. سلوک اجتماعی به عرض رسید اساساً این سوال هست: سلوکی که معمولاً میگن باید انسان کار باطنی بکنه، توجه به درون بکنه، اساساً انسان باید قطع تعلقات از بیرون بکنه، اینجوری میگن، چگونه جور در میاد با حرکت اجتماعی، با اقدام اجتماعی، با حضور اجتماعی، با رفتار اجتماعی، با کنش اجتماعی، چگونه جور در میاد؟ بعضی اصلا گفتن نه نمیشه، باید اینها رها بکنه، به گوشه بشینه تا بشه سلوک. ما عرضمون بود که سلوک دینی اینجوری نیست. مختصری عرض کردیم، اشاره کردیم که حداقلش اینه با اجتماع سازگاره، ولی این حداقل کاره. اگر به من بگید دین نگفته به این حداقل اکتفا نگید، بلکه تمام سلوک رو در اجتماع بسته، تمام هویت سلوک رو در اجتماع بسته و چگونه کار غیر اجتماعی رو اجتماعی میکنه و چگونه تمام کار میاد، ثقل کار میاد تو جامعه، در کنار آنچه که باید فرد به خودش هم بپردازه. انشاءالله عرض میکنه شیوه هایی که هست رو هم عرض میکنه. چی میخوام بگم؟ میخوام بگم اگر بخوایم به دین رجوع کنیم، سلوکی رو که مطرح میکنه نه تنها با جامعه سازگاره، بیش از اینه. اصلا دعوت میکنه بیا در جامعه باش و سالک باش، بیا در جامعه باش و اقدام اجتماعی کن و به خدایت برس. اینا رو انشالله جسته جسته باید بریم جلو. ما یک مقدمه قبلا گرفتیم در جلسات قبل. اون مقدمه این بود اساساً دین آنچه که میگه در 3 ساحته، یعنی هر دستوری که دین میده هم ساحت دنیا رو تامین میکنه، هم ساحت آخرت تامین میکنه، هم ساحت توحید و معنویت رو فوق آخرت. این رو مختصری توضیح دادیم، عرض کردیم. این نکته به نظرم خیلی حیاتیه. این برمیگرده به بحث‌های اجتهادی در نظامواره اندیشه های دینی. صحبت حتی دسته ای از احکام و به یک حکم و 2 حکم نباید رجوع کرد، به کل مجموعه آنچه که دین آورده باید یک نگاه جدی داشت، مجتهدانه اینا همه کنار هم چیده بشه. اگر به دین رجوع کنید یه همچی چیزی رو میبینید. حالا من میخوام همین بحثی رو که در جلسه قبل کردم تکمیلش کنم که بتونم باز یک بحث دیگر رو هم اضافه کنیم. یه چند مقدمه یا چند نکته رو باید بگیم، خود همین نکته ها رو بگیم مشخص میکنه اصلا دین حرکتش اجتماعی و سلوکش هم اجتماعیه. بعداً تصریحات دین رو هم خواهیم آورد. خب این مسئله گفتیم اینجوری بود، یعنی هر دستوری میده که ما دستورات دین رو متنوع میابیم، هر دستوری میده درش هر این 3 ساحت در نظر گرفته شد. حالا مستقیم یا غیر مستقیم اون بحث دیگری است که باید در جای خودش کرد. ببینید میتونم از این مثال شروع کنم، از آنچه که دین برای خود کار معنوی قرار داده، به تعبیری برخی از تشریعات دینی اولا و به ذات اصالتاً برای توحید و معنویت، یعنی اولش قرار داده شده برای این. جعل اصلی اولیش اینه. اون چیه؟ یعنی دسته از دستورات، همه دستورات اینجوری نیست، دسته از دستورات مخصوص معنویت، مخصوص توحید، دغدغه‌های توحیدیه. ما بعضی از اینها رو راحت میشناسیم. آنچه که به اسم عبادت گفتند، آنچه که به عنوان نماز، روزه، حج، اینها شنیدیم، دعا، ذکر، اینها رو اگر کسی خوب دقت کنه اصل تشریعش برای چیه؟ برای وصل شدن به خداست. نماز
اصلش اینه. انشالله اگر یه وقتی فرصت کردیم یک دوره باید بحث نماز و اسرار نماز گفته بشه، اونجا مفصل بنده توضیح میدم. گرچه مشخصه ما احساس میکنیم اصل نماز اینجوری تشریع شد. تشریع یعنی اون مقصودی که شارع داره در این تشریعش. خب این رو داریم. ما این سوره میفهمیم که میگیم همش جهات توحیدی. عجیبه همون جهات توحیدی رو که داره به شدت سمت و سوی دنیا هم پیدا میکنه، یعنی دنیا رو هم میخواد درست کنه. که بعضی از متفکران به این رسیدن. من مثال بوعلی سینا رو زده بودم قبلا که بوعلی این رو گفته بود که معمولا کسی نماز میخونه توجه به خدا میکنه، این توجه به خدا آنقدر او رو توجه میده که در سطح جامعه باید توجه کنم به قانون خدا و قانون خدا رو زیر پا نذارم. عنوان داده بود سنت گذار، قانون گذار. این تعبیر ایشون کرد. حتما شنیدید بعضی ها این توضیحات رو میدن، میگن بعضی از قوانین بشری وقتی شما به اون قوانین بشری رجوع میکنید بخواد اعمال بشه فقط میتونه یک پشتوانه قانونی دنیایی داشته باشه. پشتوانه قانونی دنیایی چیه؟ مجازاتی که میذارن که اگر این قانون رعایت نشد ما میتونیم دسته ای از مجازات ها نسبت به شهروندمون داشته باشه، نسبت به اون نفری که براش قانون گذاشته داشته باشه. ما هم میبینید الان خیلی جاهاست قوانینی میذارن هر کی ازش تعدی میکنه یا زندانه یا جریمه از هر شکلی که برخورد میکنه. این رو ما داریم، همه انجام میدن. اینا تو بحثای حکمت عملی، تو بحثای فلسفه سیاسی اینا همه رو توضیح میدن. در جای خودش اینجوری نوع قانون بشری اینجوریه. ولی نوعا اونهایی که با قانون الهی بیشتر درگیرند و با جامعه های دینی بیشتر درگیرند به یک التفات رسیدن. مثلا علامه طباطبایی تو همین المیزان آورده، میگه قانون دینی پشتوانش دو تا پشتوانه است. یک پشتوانه قانونی اینسویی داره که مثلا میگیم اگر این کارو نکردید فلان مجازات هست، تعزیر هست، حد هست. اینها این به شکل اینسوییش. البته من معتقدم حتی اینش هم همین رو اینسویی کامل نیست، یعنی تا حد جاری میشه اثر اخروی داره برای خودش، حالا اون دیگه بذارید باشه برای بعد. این یک. ولی بسیاری از بزرگان مثل علامه طباطبایی میگه دو پشتوانه داره. یک پشتوانه دنیوی، یعنی قوانینی میذارن که مجازات درش اخذ میکنن که جلوی مجرم رو بگیرن. کنارش یک چیز دیگر هم هست، درونی. یک پشتوانه درونی دارن. پشتوانه درونی چیه؟ اعتقاد به توحید که جدی شد لازم نیست که فقط بیرون باشه، من مواظب بیرون باشم، در درون. لذا حتی سستی هایی، کاستی هایی در اجرای قانون به حسب دنیوی بشه، کسی که این اعتقاد رو داره نمیتونه دست به این کار بزنه، باید پاسخگوی خدا باشه. این نگاه که ازش تعبیر میکنه ایمان تا پیدا میکنی به خدا، اعتقاد به پیدا میکنی، اون توحید، اون نمازی که خوندی، اون روزی که گرفتی اثر داره حتی در اجرای قانون الهی. یعنی به تعبیر نه تنها همین نماز ما را به سمت خدا برد، همین نماز ما را اینجا در صحنه دنیا ما رو تنظیم میکنه به گونه‌ای که در اینجا مواظب باشیم خطا نکنیم. یعنی پشتوانه درونی داریم. چیه؟ اعتقاد به توحید بیاد، هیچ کس نباشم آدم خطا نمیکنه. توحید در آدم قوی بشه، تو خلوت هم میره خطا معنا نداره. نه حتی در صحنه اجتماعی بیاد و بخواد خطا بکنه، مواظب ببینه پلیس هست یا نه. پلیس هم نباشه در درون داره. این مزیت اون اندیشه های دینی است. یعنی همون اندیشه های دینی که برای تقرب آمده، برای معنویت اومده، این اثر رو داره. ماه رمضان روزه میگیرید، اثر اجتماعیشو میبینید چی جوریه، چی کار میکنه، چقدر مردم رو آرام میکنه، خبط و خطاها رو کم میکنه، جرم ها رو کم میکنه. حالا همینجا من یادم اومد بنده خدایی همراه چند نفر تصمیم داشتم برن مشهد در یک سرقت بزرگی شرکت کنن، با هم به اصطلاح قرار و مداری گذاشتن برای مشهد.
این شخص رفته بود مشهد، این آقایم که به عنوان شریک اون دزدها باید میشد رفت گفت خب من یه زیارتی میکنم بعد میرم، حسب اون تعلق خاطری که به امام رضا هست. خدا را شاکری این تعلق به امام رضا در هممون هست، خدا را شاکر، بزرگترین نعمت. رفت زیارتی کرد، اومد بیرون دید ته دل راضی نیست دیگه، سرقت کن. خیلی دید این دیگه نمیشه، یعنی همین که رفت این عنایت امام رضا بهشون، اومد بیرون دست بر قضا خودش پیش از اینکه اون سرقت ها صورت بگیره همه رو لو داد. یک واقعیتی است. ما همین الانم بهتون بگم، ما اگر میخواید مردم رو خیلی خوب در جامعه نیکنهاد کنید، توحید رو توشون قوی کنید. آقا قدر این نمازهای مساجد، قدر این حرکتهای عبادی که وجود داره، قدر این 40 رفتن هامون رو بدانیم. خاصیتش این، البته این خاصیت دنیاییشه، اصلش هم برای چی تشریح شده؟ برای آنجا. خب این رو ما میفهمیم. خواستم بگم اگر چیزی حتی در دین آمده برای تقرب، دنیای ما رو هم میسازه. حالا من از این بعد میخوام بحثو بیارم این طرف، به حسب اون چیزی که گفتیم 3 ساعت میخوام پیاده کنم. خب ما بعضی از امور رو داریم شارع مقدس تشریح کرده اساسا برای اینجا، برای دنیا. تو تشریعات انواع تشریعات داریم، برخی از تشریعات گفتیم چیه؟ قرار تقرب رو، معنویت رو، توحید رو در ما اضافه کنیم، مثل دعا، مثل نماز، مثل ذکر و امثاله. ولی بعضی تشریعات اساسا برای اینجاست، سامان دادن دنیاست. در شریعت بنگرید اساسش اینجوریه و جالب اینه. حالا برای همون ادعا میخوام این بحثو پیش بیارم، همون ادعای گفتیم دین 3 ساعت داره، دنیا رو میخواد سامان بده، ولی عجیبه که در دلش توحید پرورش میده. یعنی همین دنیا رو هم سامان میده، توحید هم پرورش میده. میخوام به این اشاره کنم. بذارید چند نمونه بگم. خب کسب و کار واقعیتی است، یعنی زندگی این سویی ما سامان پیدا نمیکنه مگر اینکه انسان بتونه دنبال کسبی کاری بره، شغلی پیدا کنه، زندگی دنیویش بگذره. واقعیت است و دین هم سامان داده این رو. راههای حلالش رو گفته، راههای حرامش هم گفته. راه حلال رو گذاشته. ما این واقعا باید این دنیا سامان پیدا کنه. ولی تو منطق دینی میدونید همین کسی که تجارت میکنه، کاسبه، میدونید در بابش چه گفته میشه؟ الکاسب حبیب الله. چرا؟ کاسب محبوب خدا میشه. چرا؟ این چی اندیشی است که ما داریم کسب دیگه، باید این دنیامون بگذره، ولی جوری، حالا من بعدها با توضیح بدم، جوری دین سامان داده همین دنیایی ترین صورت مسئله های ما را توحیدی بسته. یعنی اینایی که دنیایی است ما باید در این دنیا زندگی کنیم، اقدام اجتماعی اینجاست دیگه. خب کسب و کار رو ما باید در صحنه اجتماع انجام بدیم. خب بسیار خوب، برو انجام بده. ولی دین کاری کرده همین رو اونقدر ارتقا داده که انشالله باید توضیح بدم. شریعت ختمی به کلن اون چی که از خدا صادر میشه جوری است اینقدر پر از مفاهیم عالی و معنوی میشه که تمام دنیایی ترین صورت مسئله ها حالت توحیدی و سلوکی پیدا میکنه. خب این کاسبه، الکاسب حبیب الله. توضیح هم داده دین که این کسب موجب این میشه که انسان بشه به عنوان حبیب الله. نگاه کنید تو دین آمده، شخصی میاد خدمت امام معصوم میگه که امام معصوم من زیاد اهل عبادت نیستم، یعنی عبادت های مستحبی، نماز واجب و اینها رو میخونم، اهل عبادت نیستم، ضعیف العبادم، عبادت زیاد نمیکنم، نماز زیاد نمیکنم، نماز واجب رو انجام میدم ولی نماز مستحبی اینها اصلا در بندش نیستم، ولی 2 کار میکنم. یکی این که مواظبم جز حلال نخورم، ظاهرا از امام کاظم میپرسه اگه اشتباه نکنم، جز حلال نخورم، و یکی هم که تلاش میکنم به ناموس مردم نگاه نکنم. این 2 رو حضرت میدونی چه جوابی داده؟ این گفته بود من در عبادت ضعیفم، فقط این کار رو میکنم، یعنی مواظبم جز حلال نخورم. حضرت میدونی چی جواب داد؟ جواب داد چه عبادتی از این بالاتر،
چه عبادتی. ببینید هویتش عبادته، هویت حلال خوری. توضیح میدم انشاءالله بعدن چرا عبادته انشاءالله بعدن، ولی الان به عنوانی که اصل اندیشه رو بگیم، یعنی دنیایی ترین صورت مسئله ای که ما میشناسیم، رعایت جانب خدا رو کردی، حلال خوردی حرام نخوردی، این خود عبادته. چه عبادتی از این برتر؟ خب بعد این معیار رو داده، بعد میگه تو که اینجوری میکنی تو حبیب خدا میشی، محبوب خدا میشی. ببینید چه منطقی داده. و بلکه حالا باید جلوتر رفت، این بحثا رو بهتر میشه کرد. من الان به عنوان نمونه میخوام این مسئله رو حل کنم. میگم اسم رزاق میدونید کی بر آدم معنادار میشه؟ اسم رازق، خدا روزیدنده است. تو همین صحنه‌های کسب و کار و پستی بلندی ها و فراز و نشیب های همین کسب و کار. چرا؟ چون گاهی یه دفعه میبینی نشد، ای خدا من چیکار کنم؟ میکشی این رو به سمت خدا. حالا خدا رو که میخونه بلد نباشه میگه خدا، بلد باشه میگه خدای روزیدهنده رزاق. ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین. چه کرده؟ همین دنیای ما یک صورت مسئله توحیدی پیدا میکنه. یعنی همین هر روز گرفتن سود خودم رو، سود حلالم رو تعبیر میکنه به چی؟ رزاق داره با تو معامله میکنه. ببینید چجوری میشه. دنیایی ترین صورت مسئله ماست، کسب و کار دیگه. ولی به تعبیر امام معصوم که اگر حلالش رو رعایت، چه عبادتی به پاش میرسه، چه عبادتی به پاش میرسه. این یعنی چی؟ یعنی همین صورت مسئله دنیای ما اخروی شد، فوق اخروی هم شد. اون چیه؟ توحید، معنویت. حالا وقتش برسه من عرض میکنم خیلی نکته ها تو همین روش دین وجود داره و این لطفی داره، دلیل داره، سر داره. نه اینکه یعنی اومده یه چیزی رو سوری دست داده، نه واقعی دست داده. واقعی این گونه است که داره به ما ارائه میگم انشاءالله. ولی الان میخوام فقط شاهدی باشه برای بحث ما. خب این مثال کسب، اندیشه الکاد لعیاله کل مجاهد فی سبیل الله چی میگه به ما؟ کسی که برای روزی خودش و زن و فرزندش تلاش میکنه مثل مجاهد فی سبیل الله. داره چی میگه به ما؟ خیلی این دنیای ما مثل که دنیا نیست. دنیا هست ولی دنیا نیست. دین اینجوری سامان میده، دنیایی ترین تشریعاتش رو اخروی و فوق اخروی میکنه. باز بذارید من یک نمونه، چند نمونه میخوام بگم یکم بر ما واضح تر بشه. اون ادعایی که عرض کردم دین هر تشریعی کرده به 3 ساحت اشاره داره. یعنی هم دنیا رو درست میکنه، دنیای ما سامان پیدا میکنه با همین روند، ولی در عین حال آخرت ما و فوق آخرت ما و توحید ما و سلوک ما درست میشه. دنیای ما در دنیا می پلکیم ولی با خدا می پلکیم. این خیلی معنادار میکنه کار رو. اینجاییم ولی همش با خداییم. این رو داره انجام میده. خب این خیلی لطف داره. این یک نمونه. بذارید من برخی از نمونه‌های دیگر رو عرض کنم در مسائل دنیوی. خب سامان اجتماعی به ارتباطات درست اجتماعی است. ارتباطات درست اجتماعی باید شکل بگیره تا بشه جامعه رو سامان داد. خب ما میفهمیم برخوردهای خوب به همدیگر، احترام گذاشتنها، کمک کردنهای به هم، پشت هم بودن، همدیگر رو مدد دادن در صحنه‌های اجتماعی جامعه رو آباد میکنه. اصلا در روایات ما هم اومده چون این چیزهایی موجب آبادانی دنیای ما میشه. دیار عمران پیدا میکنه، این نشأه ما درست میشه. من فقط همینجا یه نمونه رو بگم. تو اربعین میرید این همه جمعیت، همه دارن میرن، ولی یه حالی داره آدم تو اربعین میبینه. همه صحنه‌های دنیاییش داره راحت میگذره، یعنی خوب خیلی روان. شما این همه جمعیت رو یک جا جمع کنید، فقط بگید شما راه برو، هیچ کار دیگه هم باشون نکن. ببین به تفرقه میکشه، به دعوا درگیری. چی میشه که اینجا نمیشه؟ برای خودش توضیح ده. خب همین حرف رو بگم.
دین ما رو به سامان اجتماعی میکشونه، اما سامان اجتماعی با همین تاکیدایی که میکنه در اینجا همش هم توحیدی میکنه، در این که دنیامون رو سامان میداد. دقت کنید، من عرض میکنم تشریعات اساسا برای این سامان دادن اینجاست. بذارید من در مورد ارتباطات اجتماعی چند تا رو میگم، شما ببینید چه جوریه. اولین چیزی که الان مسلمان یاد گرفته تا هم دیگر رو میبینیم سلام میکنه و بلند سلام کردن و سلام به طرف مقابل کردن رو ادب ماست. این یاد گرفته که در صحنه اجتماعی حالا آثاری داره، من الان قصد ورود در این آثار ندارم. این سلام نیست. خب این سامان دادن تعاطف اجتماعیه، ولی میدونید در روایات ما چه آمده؟ سلام که میکنید خدا دوست داره افشای سلام رو، اصلا دوست داره مسلمان‌ها با هم رسیدن سلام کنن. خدا دوست داره. خدا چرا پیش اومد صحنه در باب خدا رو چرا آوردید سر این زمین، سر این سامان دادن؟ واقعا هست تو روایت. نگاه کنید امام باقر میگه ان الله عز وجل یحب، دوست داره افشای سلام رو، دوست داره افشای. باز نمونه دیگر عرض کنم. در روایت آمده از امام باقر و امامان دیگر هم هست، از امام باقر در باب مصافحه، به هم رسیدید با هم دیگه کف بدید، مصافحه کنید، ارتباط اجتماعی. بعد در دل این مصافحه میدونید چه تعبیری کرده؟ اگر بگم شاید احساس کنید خیلی غلیظ این روایت، واقعا هم هست. در یه روایت اینجوری از امام باقر، مصافحه که میکنید این دو دست که میدی خدا میاد بین این دو دست و نظر میکنه به هر دو، و تا مادامی که نسبت به هم دیگر این ارتباط رو دارن تا از هم جدا بشه خدا به هر دو عنایت میکنه. ببینید چی تعبیر، خدا دوست داره، خدا نظر میکنه و خدا حتی نگاه میکنه کدوم بهتر داره مصافحه میکنه. ببینید این تعاطف اجتماعی رو درست میکنه، داره ارتباط اجتماعی رو سامان میده، ولی صحبت خداست، رو زمینه ولی آسمانی هستی و تمامش رو خدایی میبنده. تو این روایت این گونه اومده که گاهی غلیظ این روایت. امام باقر میفرماد ان المؤمنین، دو مؤمن اذا التقیا فتصافحا، با هم برخورد کردن، با هم مصافحه کردن، ادخل الله عز وجل یده بین ایدیهما، خداوند دستشو بین این دو دست قرار میده. تعبیر یه جوریه ولی واقعیت است، بین دو دست قرار میده و اقبل به وجهی علی اشدهما حبا لصاحبه، بیشترین توجه رو به او میکنی که نسبت به دوستش بیشتر حب ورزیده. باز مسئله دیگر رو عرض کنم، ادخال سرور در دل مؤمن، مردم رو شاد کردن، یه جوری در زحمتش که برطرف کنی اینا شاد بشن. ادخال سرور در دل مؤمن تو روایات ما هست، در آخرت ما چه اثری داره تو روایات هست، خیلی روایت زیبایی است در جای خودش، شما میتونید رجوع کنید پیدا کنید. خلاصش اینه که کسی که اینجوری کرد در هر صحنه آخرت، ولی دل مؤمنی رو شاد کرد، در هر صحنه آخرت که میره، هر جا سختی باشه، یک نفری به شکلی که او براش خیلی انسان خوش سیمایی است جلوش حاضر میشه، بهش میگه اینجا که مشکلی هست تو رو کاری ندارم، یعنی بشارت بهش میده. و هر جایی هم که خوشی هست پیشتر بهش میگه انشالله خوشی در مسیر هست بهت میدن، تو خودت آماده کن، یعنی دلش شاد میکن. بعد میپرسه که تو کیستی؟ میگه من همان ادخال سرور در دل مؤمن است که تو کردی، من الان به این صورت در آمدم، همش دلتو شاد میکن. این در مورد آخرت گفتم، ولی در مورد همین ادخال سرور تعبیرهایی است در روایت نسبت به خدا، یعنی همین دل رو شاد کردن یک نسبتی با خدا هم پیدا میکن. در روایت از امام باقر اومده و ما عبد الله بشیء احب الی الله من ادخال سرور علی المؤمن،
کسی عبادت خدا نکرد با کاری که محبوب تر از ادخال سرور در دل مؤمن باشه. یعنی با این ادخال سرور عبادت کردی، معامله با خدا کردی. باز بذارید من میخوام این ارتباطات اجتماعی رو سامان میده چجوری طرح میکنه. یک حدیثی است حتما این رو شنیدید، الخلق و عیال الله، اما یک بار این مضمون هست که خود خدا این رو میگه. در روایت این گونه اومده، امام صادق میفرماد، خداوند سبحان میفرماید الخلق و عیالی، همه مردم عیال منند، فاحبهم الی، محبوب ترین شما نزد من چه کسیه؟ بیشترین لطف رو به مردم کنه، بیشترین خدمت رو به مردم کنه. الخلق و عیالی فاحبهم الی التفهم بهم و اسعاهم فی حوائجهم. وقتی کمک میکنی به مردم، این مردم عیال منن، تو به اینا کمک میکنی، تو به اصطلاح نزد من میشی محبوب. فاحبهم الی یعنی حب خدا رو میخوای بخری، دل مردم رو به دست بیار، کمک کن به مردم، مشکلاتش حل. ببین این چیه؟ به حسب ظاهر زمینی ترین صورت مسئله اینجایی است، یعنی همون ارتباطات اجتماعی، ولی عملا نتیجهش چیه؟ نتیجهش محبوبیت نزد خداست، یعنی ارتباط با خدا. یعنی کسی اهلش باشه با خدا معامله میکنه. حالا چون این رو گفتم میخوام یک مثالی عرض کنم. در روایات از اهل بیت رسیده که اهل بیت وقتی انفاقی میکردن به کسی، با این دست خودشون که به یک مستمندی میدادن، این دست رو میبوسیدن، بر سر میذاشتن. میدونید چرا؟ گفتن این دست به دست خدا رسید. نگاه رو میبینید چه جوریه؟ یعنی داره انفاق میکنه در همین زمین ولی با خدا معامله میکنه. دست رو میبوسید بر سر، چون دست به دست خدا رسید. در روایت اومده این مستمندی که به سمتش اومده سفیر خداست به سمت او و خدا داره ازش میگه. خب این اندیشه رو نگاه کن، این اندیشه داره چی کار میکنه؟ زمینی ترین مسئله رو آسمانی کرده، توحیدی کرده، معنوی کرده. چون میبینم زیاد وقت ندارم، یکی دو نمونه دیگر هم بگم. این بحث ارتباط بیشتر نوشته بودم در باب ارتباط اجتماعی، همینقدر که اندیشه رو از دین میخواستم براتون عرضه بدم، ولی انشاءالله وقتش بشه مفصل بهش میپردازم. باز نمونه دیگر، ازدواج زمینی ترین مسئله اینجاست. زاد و ولدی که اینجا باید صورت بگیره، نیازی است که باید برطرف بشه، همین زمینی است، نیست؟ ازدواج. ولی دین میدونی این ازدواج چیکار کرده؟ شاید باور نکنید آسمانی ترین حرکت روی زمین حسابش کرد. ما بنی بناء فی الاسلام احب من الله من التزویج. محبوب تر از این خدا روی زمین قرار نداد، محبوب تر از این بنایی رو خدا قرار نداد جز بعد لسان ازدواج. ازدواج رو اینجوری نگاه کرده بهش، یعنی اندیشه ازدواج رو از اون معنایی که ما میفهمیم در سطح اول، بله بشریم، هم نیاز به فرزند هست و نیاز هست، ولی در این حال چگونه میشود توحیدیش کرد، معنویش کرد؟ همین زمینه ولی آسمانی شد، توحیدی میشه، معنوی میشه. اینجاست که ما میتونیم چه نتیجه بگیریم؟ اون چی که دین در زمینی ترین ساعتها تشریع میکنه برای سامان همین جامعه، همین اجتماع، برای سامان همین دنیا، همش رو توحیدی هم میکنه، اخروی هم میکنه، دنیایی هم میکنه. حتی دنیاییش هم توضیح داده که این دنیاییش هم هست. اصلا من تشریح کردم برای این و برای این، برای تکثیر نسل، برای چه؟ برای چه؟ به کنارش هم میگه همه اینا رو هم توحیدی میکنه. حالا در مورد ازدواج گفتم، در مورد زاد و ولد هم یه نکته ای رو بگم. امام معصوم میدونید چی تعبیر میکنه؟ میگه چرا فرزند نمیارید؟ دوست ندارید شاید خدا به شما فرزندی بده که با آمدن او زمین با قول لا اله الا الله سنگین بشه؟ خیلی عجیبه. یعنی اصلا برید دنبال فرزند به این معنا که شاید یک ولی خدایی از نسل من بیاد.
که با قول لا اله الا الله زمین رو سنگین کنه. معنا داره. شاید میگن آقا هر کسی که اومد با قول نه، اون قول لا اله الا الله که زمین ولی الله، یعنی باید یک ولی خدا بشه، یک عالم ربانی بشه، یک موحد کامل بشه. برید فرزند بیارید که شاید که همینجا هم بهتون بگم گاهی این نیت هایی که ما میکنیم و این خواست هایی که داریم گاهی میبینید نتیجهش. در قرآن در باب مادر حضرت مریم یه نیت هست که خدایا میخوام کسی باشه که خادم معبد بشه. خادم معبد اون موقع باید ولی الله میشد، خیلی باید پاک میشد خادم. خدایا من یک فرزندی میخوام که خادم معبد بشه. بعد به دنیا میاد حضرت مریم، بگه خدایا این دختری که مثل پسر نیست، خادم معبد باید پسر باشه. خدا میگه تو بدان من در دل این انبت الله نباتا انبتها الله نباتا حسنا، و بعد میگه از دلش من حضرت عیسی پدید میارم که 21 قرن رو تحت شعاع قرار داده. یک نیت کرده و بعد میبینید سطحش رو نگاه میکنید زمینیه، عمقش رو نگاه میکنید توحیدیه، نه که خدا هم برکت میده. این خاصیت نظام عالمه، بدانیم خاصیت تشریعات الهیه، بدانیم. یعنی خدا اگه تشریع میکنه در این تشریع شما منتظر باشید، در این تشریع بیاد چیکار کنه؟ در عینی که دنیا رو سامان میده و برای دنیا هم تشریع شده در دلش توحید در بیاره، سلوک در بیاره، توجه به خدا در بیاره. دستوراتی که شریعت مقدس میده در باب بسیاری از مسائل زناشویی رو نگاه کنید، توش این معنا اشباع شده. برید رجوع کنید خودتون میابید اشباع شده است توش همین توحید، معنویت، خیلی عالی. حالا ارتباط زن و شوهر تو خانه که میاد، خدا شاهده اگر کسی میخواد به جایی برسه از همین راه. یکی از عرفا رو گفت تو چجوری به اینجا رسیدی؟ گفت از طریق این خانم. یعنی میشه تعامل اجتماعی یا خانوادگی داشت ولی به خدا رسید. اصلا میشه از این راه رفت. اگر همسر همراه باشه، زن نسبت به مرد، مرد نسبت به زن، همسر همراه باشه، وقت استفاده برای توحیده، رونق ایمان، رونق توحید. نباشه وقت استفاده توحیده. سرور من یکی از این عرفا رو گفتن تو چجوری تونستی به اینجا برسی؟ این حیوان رو رام کردی و روش نشستی؟ گفت من اون همسری که داشتم، اون بد اخلاقی او که اونجا نفسم رو رام کردم، اینا رام من شد. واقعیت است. همراه باشه رونق ایمان، همراه نباشه رونق ایمان. به تعبیری اگر کسی تن به دین بده، تن به آموزهای دین بده، هر صورت مسئله رونق ایمان. اما گونه که اینجا بکشن به خدا رسیدیم، پیروز بشیم به خدا رسیدیم. احدی الحسنیین منطق دینی چی جوریه؟ منطق دینی احدی الحسنیین، پیروز بشیم الحمدلله، کشته بشیم الحمدلله. هر دو نیکه، هر دو به خدا رسیدن، هر دو صورت مسئله با خدا تعامل کردن. برای همینه که مؤمن به من بگید میگم بنبست در زندگی نداره. به همین مقدار میخوام اکتفا کنم در این بحث. پس ازدواج، ارتباطات اجتماعی، کسب و کار و تجارت و امثال اینها، همه اینها که زمینی ترین تشریعات دینی است، توش توحید رو عکس کرد. این اون چیزی است که ما دنبالشیم. یعنی عرضم اینه، دین ساحتی نیست که بهش توجه بکنه حتی به عنوان دنیا توش آخرت در نیاره، توحید در نیاره. و اگر این اندیشه رو بفهمید، پس بسیاری از کارهای دینی و اقدامهای اجتماعی دنیایی ما همش میشه، همش میتونه سلوک باشه. فقط منطقش رو باید یاد گرفت. این منطق رو در خود پرورش داد که انشاءالله عرض میکنم این منطق اگه در ما بیاد خیلی از مسائل ما حله. یعنی دین نمیخواد شما رو برای بگه پستو بشین تا درست بشه، نه، تو خانواده‌ات، تو کسب و کارت، تو ارتباطات اجتماعیت، تو به خودت برس. میخواد همین کار رو بکنه. تو این اندیشه‌های دینی اینجوریه. و این خودش خیلی، اگر کسی این کلید رو داشته باشه، خیلی از مسائل دینی رو میتونه
اون مغزای اصلی، اون عمق اصلی رو پیدا کن کجاست، چیکار میخواد بکنه دین. این رو یاد بگیریم. اگر کسی این رو بفهمه، به نظرم همینقدر اگه کسی بدونه میگه خب دین دستوراتش حتی دنیایی ترین مسائل ما رو میخواد به خدا برسونه، نه اینکه از دنیا کم کنه. این هم باید در جای خودش توضیح داد. من الان خلاصه عرض میکنم، ان شاءالله یه وقتی دین نمیتونه این سطح دنیا رو بهش نپردازه. عرض کردم در جلسات قبل، نمیشه انسان این سطح دنیا، دین نمیخواد اینو برداره. بعضیا میگن میخوای به خدا برسی باید این دنیا رو بذاری کنار، این دنیا رو حذفش کنی. ولی دین میگه نه، من این سطح رو باید بیارم، تو سعادتت به این بنده، ولی کنارش کاری میکنم که اون آخرت هم همراهش بیاد. به همین مقدار اکتفا میکنم. ان شاء الله در جلسات بعد ادامه این بحث رو خواهیم داشت. این بحث رو به عنوان نمونه برای بحث قبلی عرض کردم، به پایان بردم. ان شاء الله باید بحث‌های جدی‌تری رو باز شروع کنیم، نکته‌های مقدماتی باز بگیریم که بتونه کمک بکنه. بعد از اون دیگه میرسیم به صریح‌ترین تعابیر دینی که ان شاء الله عرض خواهیم کرد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ان شاء الله برنامه‌ای هم هست، ظاهراً عرض ادب به ساحت مقدس اهل بیت عصمت و طهارت هم هست و ان شاء الله در خدمت مداح محترم هم هست.